صدایت میکنم مادر، جوابم میکنی یا نه؟ که نوان گشتم این شب، تو یادم میکنی یا نه؟ اگر بد کرده ام مادر، جوانی بود و نادانی، بگو مادر شیرت رو حلالم میکنی یا نه؟ اگر دورم زیدی دارد، دلیلش بی‌وفایی نیست. وفا آن است که نامت را همیشه در زبان دارم. ای مادر جان، زمانه از برت دورم کرد، گشتن رو در غریبی مجبورم کرد. در پیش درت چی سود مستانه بودم، این در بدری خسته و بیمارم کرد. ای مادر جان، دوری تو خارم کرد، تنها غمهای تو خسته و بیمارم کرد. تو پیر شدی و من که نیستم در برت، این درد و علم زندگی بیمارم کرد. بزانو سر زنم مادر پیش پایت، منم مادر محتاج دعایت. از تو دورم، از دیده هایم خون میریزد، نزد تو باشم به مژگان میروبم خاک پایت. نه دنیا و نه چیز میفارد مرا، نه حلوای شیرین و نه گلزار میفارد مرا. همه دردی تو رو به من بخشد میگویم خدا را، نه حیات شیرین و رنگین میفارد مرا. دوری تو جگر کبابم کرد مادر، چشمانی مرا به گریه مجبورم کرد مادر. همه چیزی دنیا ندارد قدر یک تار مویت، غمی دیداری تو از خنده هم دورم کرد مادر. ای چرخی و فلک، جدا زدادر شدم، زار سخنهای همان خواهر و اپه شدم. فرصت بدهند که خانه خود بروم، پزمان کنار مادر شدم. ایا مادر، چه شبها بهر طفلانت نخفتی، چه سختی ها کشیدی ولی بر کس نگفتی. سر گهواره فرزند تو را بود جایگاه خوابت، با امید که در پیری تو را باشد نگهبانت. دست دعای مادر دوای دردی من است، یک خنده زیبایش چراغ قلب من است. با امر تقدیر گشتیم ما فرزندان مسافر، یک دعای خیری تو کلید قلب من است. دعا دارم هر سحر بر الله مهربان، خداوندا نگه دار که مادر بخت من است. شبها نکرده خواب و مرا تو کردی کلام، به قدر تو رسیدن همیشه قرض من است. در جهان ای دوستان، دلسوزی فرزند مادر است. نور دیده تاج سر در نزد فرزند مادر است. هر کی داند قدر مادر، گوهر قیمت بهاست. گوهر قیمت بها در نزد فرزند مادر است. تو پایی روان دارید، صد شکر خدا گویید. از گنج همه دنیا بالاتر و بالاتر، چون مادر جان دارید، صد شکر خدا گویید. چون مادر جان دارید، صد شکر خدا گویید.